بچه‌ها خوش اومدید. با یک کلیپ دیگه اومدیم در خدمتتون هستیم. تو این کلیپ میخوایم راجع به یه چیز خیلی داغ صحبت کنیم. همونطور که گفتی یا نگفتی؟ گفتم. تو این کلیپ میخوایم راجع به یه چیز خیلی داغ صحبت کنیم، چطوری با هم دیگه آشنا شدیم و چی شد که ما با هم دیگه ازدواج کردیم، همدیگه رو انتخاب کردیم و چطوری پیش رفته، آشناییمون از کجا بوده و چطوری شده. آره بچه‌ها، کل آشنایی ما یه طوری بود که یکی از آشناهای من که با آشناهای علیرضا با هم اوکی شده بودن، من رو به علیرضا معرفی کرده بود. بعد علیرضا هم قم بودن تو ایران، یعنی خانواده‌اش قم بودش و ما قزوینی بودیم. و قم قزوین با هم دیگه ترکیب خوبی شدیم اینا دیگه. خلاصه یکی از آشناهای ما وقتی منو بهش معرفی کرد، خب مسلم بود دیگه، هم به من معرفی میکرد علیرضا رو، هم منو به علیرضا معرفی میکرد. یعنی یه جورایی اینطوری شده بود. اولین کاری که کردیم ما شروع کردیم، البته من رفتم علیرضا رو توی اینستا فالوش کردم، بعد علیرضا به من پیام داد، یکم با هم دیگه چت کردیم اینا. ولی خب چتامون واقعا مثلا اینجوری خیلی راحت و اینجور چیزا نبود، خیلی رسمی و خلاصه مؤدبانه اینا بود. بعد تا اینکه همدیگه رو دیدیم، علیرضا اومد قزوین، حالا یه کارایی داشت توی قزوین، اومد اونو انجام بده. بعد حالا گفت که قزوینم بیاد منم ببینه، چون اون وقت ما توی چت رابطمون اونقدر جدی نبود، فقط در حد حال شما خوبه و سلام اینا، خانواده خوب هستن، یه حالت آشنایی، حالا چون میشناسمش بذار بهش پیام بدم اینا، از این جنبه بود. بعد وقتی اومدش قزوین به من پیام داد، گفتش که میخوام ببینمت. بعد منم اول شوکه شدم، گفتم وای من خب دیگه این چیز عادیه برای دخترها. بعد خلاصه اینا گفتش فردا میخوام ببینمت. من یکم نراستی همون اون روزی که میخواست منو ببینه، همون روزش یک ساعت قبلش به من پیام داد، گفتش که من میخوام ببینمت و اگه نتونی بیای منم باید برم قم و یکم سخت میشه. خلاصه اینجا بود دیگه، من یکم شوکه شدم. ولی خب خونه بودم، کار خاصی نداشتم، فکر کنم مدرسه‌ام نبودم، تعطیل بودم اینا، جمعه بود فکر کنم. خلاصه رفتم آماده شدم اینا، یه جایی با هم قرار گذاشتیم. بچه جا شده میگم، واقعا خنده داره. خلاصه رفتیم هم دیگه رو دیدیم، شروع کردیم به صحبت کردن. حالا چه صحبتایی کردیم علیرضا؟ صحبتاش هم خودت بگو، خب خیلی قشنگ تعریف میکنی. مرسی، لطف داری. ولی خب یه چیز کلی من بگم، صحبتمون خیلی یه جوری جالب بود، یه جور واقعی نبود. هم از یه لحاظ خیلی قشنگ بود، یه جوری خیلی چی میگن صادقانه، خیلی معصومانه از یه طرف دیگه. معصومانه. آره دیگه، بچگونه خیلی. آره بچگونه بود، خیلی ساده بود، یعنی اینقدر چیز نبود که روش کار شده باشه، برم از قبل تمرین کرده باشیم، یک سری دروغا رو چیده باشیم و به هم دیگه بخوایم دروغ بگیم. خلاصه همونطور که بودیم با هم دیگه یه جا قرار گذاشتیم و شروع کردیم به صحبت کردن. بچه‌ها میدونید درباره چی صحبت کردیم؟ بیشتر در مورد این بودش که نمیدونم رنگ مورد علاقت چیه، غذای مورد علاقت چیه. من اصلا نپرسیدم که درآمدت چقدره و اونجا چی کار میکنی، اونجا چه شکلیه. اصلا کنجکاو نبودم، بیشتر خیلی با همدیگه یه جور دوست شده بودیم، همدیگه رو خیلی درک میکردیم و به همون خوش میگذشت وقتی با هم صحبت میکردیم و خیلی جالب بود. یعنی ما اون 1 ساعت و 2 ساعتی که با هم دیگه صحبت کردیم اصلا متوجه گذر زمان نشدیم، مثل جت گذشت و خیلی بهمون خوش گذشت. فقط صحبت کردیم، یعنی فقط حرف زدیم و درباره همه چی. نمیدونم من ورزش مورد علاقم فلان چیزه و فلان چیزا رو امتحان کردم توی زندگیم، توی فلان چیز من اینجوری برنده شدم. بیشتر درباره از این چیزا صحبت می‌کردیم و اینکه علیرضا به من گفت که خانواده ما خیلی مذهبیه و از اون طرف ما گفتیم خانواده ما ملانه دیگه، یعنی وسط دیگه، نه خیلی مذهبیه نه دیگه خیلی دیگه از اون ورشه. دیگه خلاصه اینطوری شد.
بعد این صحبتمون خلاصه از همدیگه خیلی خوشمون اومد. بعد چت هامون بیشتر شد، با همدیگه بیشتر چت میکردیم، هی نمیدونم یکم راحت تر شدیم، یعنی از سلام خوب هستیم به سلام خوبی رسیدیم. یک قدم رفتیم جلوتر. بعد با هم دیگه همینجوری چت کردیم اینا. بعد علیرضا رفته بود با خانواده‌اش صحبت کرده بود. بعد اون آشنایی ما واقعا نقش مثبتی داشت و ناگفته نمونه. خیلی از من به علیرضا تعریف کرده بود. خب هرچند ما همدیگه رو نمیشناختیم، خانواده همون همدیگه رو نمیشناخت و خونه هامون از هم دور بود، خیلی خیلی عادیه که آدم بخواد شک کنه و یا هم که به زمانی بیشتری نیاز داشته باشه برای فکر کردن. ولی خب این آشنای ما هم از من خدای خیلی به علیرضا تعریف کرده بود، هم از علیرضا، و چون خودشون هم عروس همین خانواده شده بود، یعنی پسرعموی علیرضا، و دیگه خب ما میدونستیم دیگه یک سری از اطلاعات داره از اون خانواده و الکی نیست، یعنی از خودش نمیگه. بنابر همین داستان ها بودش که ما بیشتر چی کردیم؟ علیرضا رفت با خانواده‌اش صحبت کرد و اول خانواده‌اش خب خیلی منطقی گفته بود نه، از کجا معلوم اصلا ازدواجتون موفق آمیز باشه، برو دختر فامیل بگیر، برو نمیدونم اینطوری بگیر، فلانو بگی که خانواده‌شو میشناسیم. و خیلی بیشتر توی مایا بودن که دختر شیخ بگیر. نه خب بیشتر دنبال این بودن که بیشتر باید تحقیق بشه، یعنی باید بیشتر بشناسی مثلا خانواده‌شون چطوریه، خودش چطوریه. خب این یه چیز مسلمه. خب دیگه میگم یه چیز مسلمه. حالا فرض کن شما همینطوری بلند میشه میری میگه یکی رو نمیگیریم. آره بلند میشه میگه که آره من فلانی رو یه مدت شاید تقریبا کوتاهی با هم دیگه چت کردیم توی اینستاگرام و رفتم با هم دیگه دیدیم و الان میخوایم مثلا بریم برای خواستگاری. خب مطمئنا چیز میشه یه ذره خلاصه تو دلت میفته که یعنی چطور آدمیه، واقعا من باش موفق میشم، مثلا زندگیمون چطوره. مادرها که یعنی اضافه تر نگران هستن. خب این یه چیز مسلمه. ولی خب با وجود این همه سختی ها که ما همدیگر رو نمیشناختیم و از یک طرف خانواده من واقعا توی همین ازدواجینا سختگیرتر بودش، ولی وقتی علیرضا اومد با پدر من صحبت کرد، پدر من واقعا دیدگاهش یه جور دیگه بود. یعنی علیرضا از یه ترفند استفاده کرده بود که دل پدر من خیلی نرم شده بود و اصلا میگفت، اولش به من گفتش که من پسری بی سر و پایی که نشناسم و لات و اینا باشه راه نمیدم توی این خونه. اینو قشنگ به من گفت. پسر به خوبی. بعد اینطوری به من گفت و از اونجایی که من علیرضا رو دیده بودم که پسر آرومیه و اهل از این لات و پوت بازی ها نیست، به خاطر همون از اون بابت خیالم راحت بود. تا اینکه چند روز بعدش علیرضا اومد با تنهایی با پدر من صحبت کرد. همونطوری خونه ما اومدن برای چای خوردن مثلا، و خودش تنها بود، با خودش بود به همراه اون فامیلی که ما را به همدیگه معرفی کرده بودن. آقا اینا اومدن خونه ما، منم براشون چای درست کردم و بردم اینا. بعد اونجا تقریبا هولوش نیم ساعت 40 دقیقه با پدرم صحبت کردن اینا. بعد رفتن. در حد یه بیشتر برای خواستگاری نبود، اون یه آشنایی خیلی کوچولو بود که ساده بود و تموم شد و رفت. چون پدرم میخواست ببینه و بعد بهشون بگم بیان خواستگاری، یا علیرضا پدرمو ببینه بعد بیاد خواستگاری. خلاصه اینطوری شد که بعد چند هفته دیگهش اینا اومدن خواستگاری. خب عادیه، شاید برای شما پیش اومده باشه چقدر یهویی همه این کارا رو انجام دادین. بچه دلیلش این بود که علیرضا 1 ماه ایران بودش و بعد 1 ماه باید برمیگشت سوئد. به خاطر همین ما وقت زیادی نداشتیم و باید یه جورایی دلمون رو آروم میکردیم یا به دیگه دل میبستیم اینا، از این حرفا دیگه. خلاصه یا حالا انگشتر مینداختیم یا حداقل یه نامزدی ساده اینا. بعد اینا اومدن خواستگاری. علیرضا حالا نمیدونم با ترفندایی که خودش استفاده کرد مادرش رو راضی کرد، اینا اومدن خواستگاری. شب خواستگاریمون هم واقعا یه شب خیلی خوبی بود و خیلی پرماجرا و نمیدونم مخالفینا نداشتیم، چون قبلش من و علیرضا روی خانواده هامون خیلی کار کرده بودیم، خیلی صحبت کرده بودیم، نمیدونم به من اعتماد کنید و زندگی خودمه و من میدونم چی کار بکنم و خلاصه از این حرفا. بعد این داستان ها و خواستگاری اینا
تصمیم بر این شد که ما فردا شبش جشن عقد و صبحش عقد کنیم و شبش هم جشن بگیریم. چرا؟ چون که خانواده علیرضا قم بود و نمیتونستن که هر روز مسافت طولانی رو بیان و برن و ما که قزوین بودیم دیگه، خب مسافت زیاده و اینم باید میرفت، علیرضا باید میرفت، وقتمون زیاد نبود. خلاصه رفتیم برای خرید عقد و نمیدونم جشن و اینجور چیزا. خیلی هول هولکی و خیلی جالب بود، خیلی جالب بود. از یه طرف ازدواج ما خیلی سنتی نبود بچه‌ها، یعنی خودمون تصمیم گرفته بودیم، 2 نفر بالغ و عاقل خودشون تصمیم گرفتن و خانواده‌هامون ما رو مجبور نکرده بود. ولی از یه طرف که بخوایم نگاه کنیم که خیلی یک دفعه‌ای شد، یه حالت سنتی طور میگیره. ولی خب اصلا اینطوری نبود بچه‌ها، خدای اینجوری نبود، یعنی ما خودمون تصمیم گرفته بودیم. رفتیم برای عقد و اینجور چیزا. اول رفتیم با محضر صحبت کردیم، بعدش رفتیم با هم دیگه خرید. از خانواده علیرضا داداشش اینا بودش، مادرش بودش دیگه، 2-3 تا از برادراش بود، برادرزادش بود. از خانواده منم که خالم اینا بودن، بعد زن داداشم اینا بودن. خلاصه نفر زیاد شدیم چون ما رسم داریم که کلا خانواده ها برن برای خرید دیگه. بعد رفتیم خرید، از همون قزوین یا عالم خرید اینا کردیم، اومدیم خونه. بعد دیگه شروع به تدارکات، منم رفتم وقت آرایشگاه گرفتم، نمیدونم وقت آتالیه، همه اینا رو با هم دیگه تقریبا توی 2 روز ما ردیف کردیم و جشن عقدمون رو گرفتیم. جشن عقدمون چون ما از قبل نمیدونم برنامه‌ریزی نداشتیم و نمیدونم، من خودم اصلا به فکر ازدواج نبودم، خیلی برام اتفاق یهویی بود. برای علیرضا دقیقاً همینجوری، اینم نمیخواستیم دفعه ازدواج کنه و میخواست دفعه بعد که بیاد ایران، حالا شاید نمیدونم دیگه. خلاصه برنامه‌اش این بود که ازدواج نکنه، فقط برای دیدن خانواده‌اش رفته بودش. ولی خب دیگه ما با هم دیگه عقد کردیم. عقدمون هم یه چیز نرمال و دیگه نه اونقدر بد بود نه اونقدر خوب و نمیدونم پرفکت بود، چون که یک دفعه‌ای شد بچه‌ها. بعد اینطوری شد که ما عقد کردیم و بعد عقدمون هم علیرضا همش 1 هفته وقت داشت و 1 هفته دیگه هم اضافه رفت گرفت و با هم دیگه 2 هفته بودیم ایران و دیگه برگشت این طرف. خیلی جالبه. چیزی که جالبه اینه که من خودم هیچ وقت به این که یه چیزی باید یهویی انجام بشه رو اصلا واقعا خیلی مخالف بودم. درسته دیگه تقریبا وقتش بود که من ازدواج کنم و توی فکرم بود، یعنی بهش فکر میکردم که باید چطوری باشه، چه چیزایی رو باید مد نظر بگیرم و چه کارا باید بکنم. بعد چیزی که خیلی برام مسلم بود این بود که خب چون من یه پس زمینه خیلی مذهبی دارم، مثلا خانواده مذهبی سنتی، خب هیچ کس هم نمیخواد دل خانوادهشو بشکنه، بالاخره باید یه جورایی از اون راه وارد بشه. خب چیزای سنتی یه جوری میشه که تقریبا یهویی اتفاق میفته، میری مثلا فلانی خواستگاریش بعد اوکی اینا. و تنها چیزی که من خیلی مخالفش بودم همین بود که میگفتم هر جوری شده من باید با کسی که میخوام ازدواج کنم باید یه مدتی با هم دیگه ارتباط داشته باشیم، از هم دیگه شناخت پیدا کنیم، ببینیم اخلاقمون میخونه نمیخونه، با هم دیگه به توافق میرسیم، تفاهم داریم، چه چیزایی تو زندگی اون مهمه، چه چیزایی برای من مهمه، با هم دیگه میتونیم یه تیم خوب بشیم یا نه. و دقیقا این چیزی بود که من خلافش رو انجام دادم. دلیلش چی بوده من نمیدونم. بعضی میگن که عشق در نگاه اول، اینم متاسفانه من اعتقاد ندارم، ولی یه چیزی بود که من واقعا بچه الان شاید به این جلوی دوربین داره اینطوری میگه، ولی من واقعا خیلی سرسخت این پشت این قضیه بودم که باید با کسی که میخوام ازدواج کنم شناخت خیلی خیلی کامل داشته باشم از خانواده‌اش، از خودش کلا. ولی با اون شناخت نسبی که با هم دیگه پیدا کرده بودیم، قشنگ یادمه بعد از یه مدتی که همون سری اولی که همدیگه رو دیدیم و سری دوم که دیدیم،
خیلی عجلم گرفته بود، یعنی خیلی فقط میخواستم که سریع ما بریم خواستگاری. باید اون طرف میرفتم خانواده خودم راضی میکردم که آره اونا خیلی آدم ها من یه سری باید خب دروغ که نه دیگه، ولی خب مثلا یه سری میگفتم که پیاز داغ میداده، پیاز داغ بدی و بگی اسم دیگه دروغ. ولی خب بچه‌ها اینو واقعا راست میگه. علیرضا خیلی میخواست همه چی منطقی و نمیدونم از راه درستش پیش بره. خب مسلمه منم فکر میکردم، ولی نه به اندازه علیرضا. و ما الان اینایی که تعریف میکنیم همه اون چیزیه که واقعا اتفاق افتاده و ما هیچ جاشو نمیدونم به قول معروف نمیدونم تغییر و دستکاری و اینجور چیزا نکردیم. واقعا هر چیز اتفاق افتاده رو بهتون میگیم و این یه واقعیت دیگه، ما تغییرش ندادیم. خلاصه اینم ناگفته نمونه. اون نکته عجیبی که میگفتم واقعا عجیبه همینه، یعنی کسی که ادعاش میشه یا خیلی سفت و سخت میگه که باید پروسه ازدواج اینطوری پیش بره، یعنی از اون راهش، ولی خودش میاد خلاف اینو انجام میده، واقعا برای من خیلی عجیبه. به هر حال خیلی خیلی خوب شد، یعنی با اینکه خلاف همون فکر و خلاف اون چیزایی عقیده هایی که داشتم انجام دادم، واقعا خیلی خوشحالم. خدا رو شکر تا اینجای کار واقعا از زندگیمون راضییم و با هم دیگه خوش میگذرونیم، خوشبختیم بچه‌ها. خلاصه در کل بخوایم اینو بگیم، هرچند از راه درستش نرفتیم و به توسعه های خانواده همون خیلی گوش ندادیم و ازدواجمون ریسکی بود، احتمال یک سری از خطرات دیگه هم وجود داشت، ولی ما این راه انتخاب کردیم و به قلبمون اعتماد کردیم و رفتیم جلو و الان یه نتیجه خوب گرفتیم. و من نمیگم که همه ازدواجایی که با قلب تصمیم گرفته میشه خوب هستش، ممکنه بعضیاشون هم از بد از آب در بیاد، ولی خب ما خودمون که نتیجه خوبی گرفتیم و خیلی هم خوشحالیم و امیدواریم که برای شما اتفاق بیفته. خیلی خوشحال شدیم با یک کلیپ دیگه سرتون رو درد بردیم و امیدواریم که توی کلیپ بعدی همدیگه رو ببینیم. شما سابسکرایب اگه نکردین برین سابسکرایب کنید، ما رو معرفی کنید به دوستانتون. ایده‌ای دارین یا سوالی دارین بنویسید توی کامنت، مشتاقانه منتظرتون هستیم و برای ما کامنت کنین و خیلی خوشحال شدیم. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.